زرش کلو با مرغ برونی با سلام به بشین بشین موسیقی شاد زنده نخور شان شما دفن داخل کوچه حاضر حاضره دفن داخل کوچه
خدا من اگه گفتم بادو جای بدی بردم. خدایی امروز خیلی خفم بود. یعنی بچه‌ها نه خوب شد. بابا دست گرمی اما خواهم تمرین کنم وسیله که میگه دست تازه با تست رایگان بفرمایید، تست کنید، با کیفیت و تازه خرید کنید. من بخورم آش کنم
هنگ باید بریم از نخون چیز خواه که جلوی روش دیوار Pası var ha, pası. آهنگ گوش میدی؟ آهنگ گوش میدی یا مثلا چه می‌دونم رستوران گوهرشاد اصفهان رزرو کن. گوگل سرچ کن رستوران گوهرشاد. زره اشکاله با مرغ و بریونی با اون سرا. به رستوران بام پاساش بام گوهرشاده. نواخت بگیرم زره اشکاله
تو بلند خدا سرقه کجا رفته؟ ورق منزل پاش درد میکنه نمیتونه